بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. امروز میایم درس ششم پایتون آغاز میکنیم که است پرنت یا output. Python output variable. The print function is often used to output variable. ما برای شما گفتم برای output یا نتیجه گرفتن یا بعضی result میگه، برای اینها از فانکشن print استفاده میگردد. مثلا یک اگزامپل ما براتون میگم. یک variable میتیم x my name is مثلا مسی. اینجا پرنت میگیم، در زیرش در پرنت داشته میکنیم امینوم variable ما را x میگیم. اینا میگیم run پایتون فایل و دی قسمت بر ما میگه که my name is مسی. این اولین فانکشنی بود که ما و شما خواندیمش و بعد از اون شما داریم میگه in the print function output multiple variable separated by comma. میگه اگر دو سه تا چیز داشته باشیم یا multiple میتونیم توسط کاما آن را جدا کنیم، یا میتونیم که دو یا سه variable در پرنت از علامه جمع استفاده کنیم. اینها مثالای مختلف هست که برای شما نشان میده. مثلا میتونیم 5 جمع 10 کنیم و به لحاظ ماشین حساب هم میتونیم پرنت استفاده کنیم. فانکشن پرنت میایم در قسمت تمرین ها یا اکسرسایز ها. may consider the following could print hello world. و در قسمت که رسیدیم درستش انتخاب میکنیم که اینی میایه hello فاصله world. سبمت تنسر میگیم و پیش میریم next question یا این طرف فشار بدین. و در قسمت می consider the following could a is میگه a است hello و b است world. پرنت کو a را جمع b کو. میگیم a جمع b شو و چی را میکشه hello world با هم یک جای میشه. اگه کاما میداشت مینوی دومی میشد all of the مینوی سیومی میشه. و میریم next question یا سوال بعدی. و در قسمت داریم میگه a است 4 و b است 5. پرنت a جمع b ما میگیم 4 و 5 چند میشه؟ نو را انتخاب میکنیم و سبمیت انسر میگیم و خلاص میشه. ادامه میتیم. درس بعدی ما شما از گلوبال وریبل یا وریبل های گلوبال. یکی وریبل گلوبال است، دوم وریبل لوکال. و در این درس ها ما تنها گلوبالش میخونیم و پیش میریم. می گلوبال وریبلز میگه وریبل ها ساخته شده در گلوبال وریبل و میتونیم از بیرون کار کنیم. example create a variable outside the function and use the inside the function. میگه اینی فنک و چیزا را ما شما در درس آینده میخوانیم به خاطر بسیار ثقیل یا سخت است. the global keyword میگه ما شما میتونیم که اینی گلوبال میبینین شما این خودش یک فانکشن است و میتونین نور هم استفاده کنین. مثلا df یک نام است ما فانکشن پرانتز میتیم. مثلا میم گلوبال x یعنی x فانتاستیک است. اگر اینجا بگویم try it yourself برای ما اینجا نشان میده که پایتون is fantastic. به خاطر ضرب و جمع میکنه و در این قسمت رو پیدا میکنه. و در این قسمت میایم میگه exercise consider the following code. میگه x is awesome def my fang x is fantastic. my جمع x اگر بکنیم x awesome است. این قسمت میبینیم awesome است به خاطر awesome x است. امید یک ترای میکنیم که کدامش هست awesome است. در این قسمت سبمیت انسر میگیم درست بود. در این قسمت ما میرسیم میگه insert the correct keyword to make a variable x below the global scope. و در این قسمت کدام مشکل نداره، فقط global بنویسین بس. انتر بگوین درست است. در این قسمت میگه consider the following code. میگه x is awesome global x is fantastic. در این قسمت من فکر میکنم این فانتاستیک است. درست بود. ادامه میتیم. داریم variable exercise. شاگردای عزیز یا دوستای محترم شما این درسایی را که خواندین و سرمجموعه variable exercise میتونین در این اکسرسایز ها تمرین ها تمام تمرین های آن را حل کنین. ما براتون حل میکنم امتحانی شما ببینین. میگه exercise Python variables. میگه what is the correct way to declare a Python variable. جز آخری درست است. میگه next question
میگه true or false. You can declare strong variable with a single or double quotation. این درسته. به خاطر که هم توسط دبل کوتیشن هم توسط سینگل کوتیشن میتونیم که یک مثال در بین پرانتز بنویسیم. ادامه میتیم میگه true or false variable name or not case sensitive. false است به خاطر میتونه هم case sensitive باشه هم capital باشه. و در این قسمت میگه کدام فانکشن ما استفاده کنیم که ببینیم تایپش چی نوع است. در این قسمت اول فانکشن پرنت میگیم و بعدا فانکشن تایپ میگیم و سابمیت انسر میگیم و قبول کرد. تشکر از شما دوستای عزیز. سفر سابسکرایب کنین و در سوشال میدیا ما را حمایت کنین. تشکر از شما عزیزان. اگر کدام سوال داشتین در کامنت ها بگوین، ما براتون انشالله جواب میتونم به زودترین فرصت. تشکر.